اساسش عشق است، محبت است. همین عشق و محبت است که بدون اختیار انسانها به سینه میزنند. همین عشق و محبت است که بدون اختیار انسانها قمه میزنند. همین عشق و محبت است که انسانها بدون اختیار زنجیر میزنند به بدنشون. البته این نکته فراموش نشه، اضافه نشه بر سنت‌های قبلی. سنت‌های قبلی سنت‌های حساب شده است. قمه زدن بر اونایی که قمه میزنن سنت حساب شده است. یعنی این عشقه، نمیشه جلوشو گرفت، جلوگیری اشتباهه. عشق و علاقه است، بدون اختیار قمه میزنه به خودش، بعد هم خوب میشه. حتی این قمه زنها سابقه هم نداره یکیشون ضرری دیده باشد. این که بعضی از آقایون خیال کردن این ضرر داره، این اشتباه فکر کردن. نخیر اینجور نیست. نه تنها ضرر نداره بلکه نفع هم داره بر اونا. هم نفع روحی دارد، عقده‌اش گشوده میشود، علاقه اش رو اظهار کرده. هم نفع بدنی دارد، مرسوم از معمول. میگن این قمه زنها اگر 1 سال نزنن گرفتار سردرد میشون. بی اختیار میزنه. این نمیشه گفت خلاف شرعی، نمیشه گفت حرامه. و لذا امام امت، بزرگترین فقیه عصر، نفرمود که این حرامه. فرمود حالا در یه شرایطی اگر نزنید بهتر است، در یه شرایط خاصی. ولی بنده نظرم اینه نه خیر، این اصلا بدون اختیاره و باید این سنت ها بمونه. مثلا در همین قمه زدن این تاریخ دارد. این که نمیشه گفت ما بگیم قمه نزنید. قمه زدن یه تاریخ دارد. در حادثه کربلا وقتی حضرت زینب علیها سلام الله میرسه توی بازار کوفه و سر بریده رو میبیند، فنتحت رأسها به مقدم المحمل، سرشو به چوبه محمل زد، خون جاری شد. این سرشو به چوبه محمل زد نه یعنی با توجه سرشو به چوبه محمل زد. نمیشه که آدم با توجه سرشو بزنه به چوبه محمل، این که درست نی. یعنی عشق و علاقه به برادری و به امام معصوم مثل ابی عبدالله اختیار رو از دستش گرفت، بنا کرد سرش رو بزند. سرش به چوبه محمل خورد و خون جاری شد. عین کاری که قمه زنا میکنه.